چی شده؟ تخم مرغ تموم شده. خب من گشنمه، باید صبحونه بخورم. پس برو بخور. باید بری برام تخم مرغ بخری. چی؟ عذرا امروز تعطیلم. میخوام بیشتر بخوابم. بعدش تو واسه این منو بیدار کردی که برای تخم مرغ بگیرم؟ چی کار داری میکنی؟ بله بفرمایید. 5 تا تخم مرغ. باشه چشم. بفرمایید خانم. ببخشید خانم، شما حالتون خوبه؟ انگار ناراحت بود. مشکلی داره؟ نمیدونم والا، همسایه قدیمیمون بود. انشالله که خیره، فقط نمیدونم چرا ناراحت بود. آخه همیشه که میومد مغازمون خیلی خوشحال و خنده‌رو و سرحال بود. خیلی زن اجتماعی و متین و مهربونیه. نمیدونم براش چه اتفاقی افتاده. بگذاریم داداش، شما چی میخواستید؟ 6 تا تخم مرغ، یه دونه پنیر و یه قوطی شیر. الان براتون میارم. شاهمیر، زنای باردار چقدر زشت میشن نه؟ تو ازم ناراحتی؟ نه، همون دیشب تموم شد رفت. پس چرا جواب منو نمیدی؟ مگه تو ازم چیزی پرسیدی؟ آره، پرسیدم به نظر تو هم زنای باردار زشت میشن؟ پس اگه جواب این سوالو بدم باز مثل دیشب ناراحت میشی. آزرا بازم پایین نیومده. میرم ببینمش. تو چرا میری؟ واسه این میرم چون که زنمه. باید برم پیشش ازش خبر بگیرم. ما هممون اینجا دوره هم جمعیم، خوشحال و شادیم، میگیم و میخندیم، ولی آزرا غمگین اون بالا تنها نشسته. تو خونه مراسم داریم، مهمونا دارن میان. اگه بازم باهات دعوا راه بندازه حسابی ناراحت میشی. فعلا ولش کن. نه، آزرا دیگه هیچ کاری نمیکنه. میرم که ببینمش، رازیش میکنم آماده بشه و بیاد پایین. شاهمیر،
شاهمیر! چرا تو تاریکی تنها نشستی؟ اوه، خیلی زیبا شدی. بریم پایین؟ مهمونا دارم. تو برو. مهمونا که اومدن منم میام. آزرا، ممنونم. اگه همینجوری آروم باشی، باور کن روزی میرسه که هممون با هم خوشحال کنار هم زندگی میکنیم. میدونم که اشتباه بزرگی کردم، در حقت بی‌انصافی کردم، ولی به خاطرش معذرت میخوام. مهم نیست. ولی اشتباه کردنم اندازه‌ای داره شاهمیر. تو حق داری. حالا فقط میتونم معذرت بخوام. بیخیال باشه؟ بریم. تو برو. یه وقت اون اشتباه عزیزت تا اینجا نیاد دنبالت. باشه میرم، ولی منتظرتم زود بیا پایین. باشه؟ حواست نبود ولی مونا حواسش به همه چی هست. واقعا دوست خوبیه. هر وقت بهش نیاز دارم دوستم میشه، مامانم میشه، بهترین خواهر دنیا. عروس کوچیکتون آزرا کجاست؟ همین دور بر الان اینجا بوده، شاید واسه کاری رفته داخل. ببینم ایشون چه کارتونه؟ این هووی منه. مگه این همون دوستت مونا نیست؟ ما فکر کردیم عروسی کرده. آره عروسی کرده. میدونی با کی عروسی کرده؟ ببینش. اون شوهرمه. دوست صمیمیم با شوهرم ازدواج کرده. الانم هووی منه.
حالا وقت این حرفا نیست. مراسمو شروع نکنیم؟ آره بهتره شروع کنیم. کجا میریم؟ چرا عجله داریم؟ من حرف دارم. میخوام بهتون بگم که این خانواده همگی با هم چه کارایی که در حقم نکردن. بیا بریم. بذار حرفمو بزنم. ولم کن. اینو میبینین؟ بیا اینجا. ایشون شوهرمه. شما که خبر دارین چقدر عاشقم بود و دوستم داشت، اما الان همه چی یادش رفته. و این دوست صمیمی مونا، زن شوهرم، عزیزم، حوومه. اینا به هم گفتن که آزرا فقط 8 ماه فرصت داری که مادر بشی. منم مثل دیوونه ها از آدم گرفته تا پرنده و چرنده هی التماس کردم که برام دعا کنن که مادر بشم، که بچه دار بشم. بعدش روزی که فهمیدم باردارم رفتم شرکتش که این مژده رو بهش بدم و اونجا چی دیدم؟ دیدم دوست عزیزم با شکم بالا اومده تو اتاق شوهرم کنارش نشسته. آزرا ساکت شو. ایشونو که میشناسین، عمه عزیزم، مادر شوهرمه. خیلی زن حریصیه. هرچی داشتم ازم گرفت. این زن همه چی ما ازم گرفت. شامیر کافیه. بیا بریم. ولم کن. کافیه، بذار گفتم حرفمو بیا بریم. بزنم. بذار واقعیت رو ساکت شو، بگم. بریم. ولم کن. این زن ماره. این پسرشم بچه ماره. این دوتا با هم همدست شدن و همه چی ما ازم گرفتن. خفه شو. نابودم کردن. ولم کن. اینا همشون دروغگوان. بیاین مراسم رو شروع کنیم. مسئله زن و شوهریه، به ما ربطی نداره. یکیش دوست آزراست، یکیشم شوهرش. بیاین مراسم رو شروع کنیم. پسرم چرا آهنگو قطع کردی؟ کجا رفتی این پسره؟ بیاین. بفرمایید. شما بشین. نه. بفرمایید. خیلی زیبا شدی عزیزم. اینو تو هم ببین. بیا. ولم کن. بذار برم. لیاقتت همینه که تنها اینجا بپوسی. شامیر. بیادم. شامیر. چرا نمیای پایین؟ دیگه نمیتونم تو روی کسی نگاه کنم. بهش چیزی نگفتی؟ تو ساکت باش. برو بیرون لطفا. منم نمیتونم تو روی کسی نگاه کنم. داشتم مثل آدم زندگیمو میکردم. نمیدونم چی شد که خودم به پای خودم زنجیر بستم. خدایا توبه. مامان جون عروست برای خراب کردن مراسم هیچی کم نذاشت. من که میگم اون شامی رو صدا بزن، بیاد 3 کلمه بگه و طلاقش بده، بعدم از این خونه بیرونش کنه. ببین عابده، یه وقت همچین حرفی بهش نزنی ها. این که اولش بود. نمایش تازه شروع شده عزیزم. اگه اون طلاق بگیره هممون بدبخت میشیم. یعنی چی مامان؟ به درک به ما چه ربطی داره؟ شامیر خودش یه کاری کنه. چرا ما باید تاوان عشق اونو بدیم ها؟ دختری بی‌حیا 2000 آبرو برامون نذاشت جلوی مهمونا. آزرای احمق، خدا ازش نگذره. ولی
خدا رو شکر که مراسم به هم نخورد. اگه به هم میخورد اون وقت چه خاکی به سرمون میکردیم؟ حالا مگه شوهرت کدوم شاهزاده‌ای هست؟ همه چی به هم میخورد تو میمردی؟ اولا از دست هر کی عصبانی هستی سر من خالی نکن. خوب میدونی که من فقط چند روز دیگه بیشتر اینجا نیستم. دوما همونایی که از دستشون کفری شدی اونا رو صدا بزن. بگو اون زن و شوهر باشن بیان اینجا به حسابشون برس. به حسابشون برس. برو لباس تو عوض کن. الان میرم دیگه. بذار خستگیم در بره بعد. این چرا انقدر شیرینه؟ ببخشید خانم شما خوبین؟ حالتون خوبه؟ خانم صدامو میشنوین؟ خدایا مامان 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 بیدار شو، حال آزرا خوب نیست. بره به جهنم، بذار بمیره. واقعا داره میمیره. از همون موقع بیهوشه، باید ببریمش بیمارستان. این دوباره چه شده؟ مامان بیدار شو دیگه. باشه. متاسفانه خبر بدی دارم. نتونستیم بچه رو نجات بدیم. باید عملش کنیم. میتونم بپرسم چرا اینجوری شده؟ افتاده. از راپله افتاده. نمیدونم چه جوری ولی از پله ها افتاده. کی افتاده؟ همین چند لحظه پیش. اگه تازه افتاده نباید این همه خونریزی کنه. بهتره شما سریعتر برید پایین و برگه های عمل رو امضا کنید. ببخشید دکتر. بله. هیچ امیدی براش نیست. بچه خیلی وقت مرده. نمیشه کارش کرد. ماره. این پسرشم بچه ماره. این دوتا با هم همدست شدن و همه چی ما ازم گرفتن، نابودم کردن. من دارم مادر بچه‌مون میشم. حداقل واسه دلخوشی من یه تبریکی بهم بگو. آخه چرا خوشحال نیستی؟ شاهمیر این بچه‌مونه، بچه ما. نمیدونم زنده است یا مرده، نجات پیدا کرده یا نه. من باید کمکش میکردم. نه، این یه مشکل خانوادگیه. نمیتونستم دخالت کنم. نمیدونم چرا فکر میکنم این مسئله به سادگی اینجا تموم نمیشه. تویی؟ من فکر کردم. منم ملکه رویاهات. بریم صبحونه بخوریم. برات حلوای گرم آوردم. نه داداش، تو غذاتو بخور. من اصلا اشتها ندارم. چی میشنوم؟ تو حلوا نمیخوری. داداش چیزی شده؟ انگار به آرزوت رسیدی ها؟ آره،
من تو خوابم به آرزوم نمیرسم. تو از بیداری میگی. غذا تو بخور. مطمئنی؟ آره خودت بخور. به به. خب اگه میخواست بمیره میرفت زیر تریلی میمرد. حتما باید واسه ما این همه دردسر درست میکرد. قربون خدا برم. عشقش و شوهرش رو دوستش کردن، تاوانش رو ما باید بدیم. من که میگم هر دوشون بمیرن، شرشون از سر پسرم کم بشه. برای مرد زن زیاده، زیاد. ای وای، یعنی اگه آزرا بمیره عروسی من کنسل میشه؟ وای نه دختر، اگرم مرد عقدتو ساده برگزار میکنم. آخه ساده چرا؟ دخترم اینجوری که شگون نداره. از یه طرف جنازه بره بیرون، از یه طرف دیگه هم عروس و داماد. همچین چیزی میشه؟ ای داد، این چه مصیبتی بود. ای خدا، ای خدا. چی شده؟ چی؟ دختر شد یا پسر؟ دارم از عشق حرف میزنم. حسرت اینو داشتی که یه روز عاشق بشی. فرض کنیم شدم که چی؟ خب باهاش ازدواج کن. مگه میتونی؟ چرا که نه؟ این عشق پاکستانیه، جایی که تو شهرهای بزرگش آدمای ساده‌ای مثل ما زندگی میکنن. گاهی فکر میکنم که این حرفا همش دروغه. این بوی غم از کدوم طرف میاد؟ از اونجا میاد. آها، پس اینجا زندگی میکنه. چی میگن؟ تو اون پنجره روبروی من یه تیکه ماه زندگی میکنه. شوهر زن بیچارشو کتک زده. بردنش بیمارستان. نمیدونم زنده است یا نه. خب نکنه رگ غیرتت زده بیرون که بری شوهرشو کتک بزنی. دلم میخواست دندوناشو خورد کنم. داداش به تو ربطی نداره. احساسی شدی کار دست خودت میدی ها. چه دورانی بود داداش. یه زمانی خیلی احساساتی بودی. کاشون شب اون نمایشو راه نمینداختی. خب من خیلی عصبانی شدم. معذرت میخوام عذرا. لطفا منو ببخش. از اینجا گم شو. مامان یه زنگ به شاهمیر بزن. تدارکات هی صدا میزنه. آخه درسته که ما بریم؟ آبده خانم، اون شوهرت اگه یه روزی به دردمون بخوره میمیره؟ نه خیر، اون خیلی گرفتاره. پسر بزرگت که فرار کرد خارج، کوچیکم که درگیر 2 زنشه. آبده الان سر به سرم نذار. اصلا نمیدونم چی کار کنم. میگم مامان حالا که زنداداش به هوش اومده، والا اینم که 9 تا جون داره، تا حالا چند دفعه این از مرگ برگشته؟ بفرما. این دفعه زنده بودنش به نفع تو تموم شد حنا خانم. وگرنه به جای عروسی تو این خونه مراسم عزا باید برگزار میکردیم. مامان به شامیر زنگ بزن، بگو پاشه بیاد اینجا. زن کوچیکشم مراقب زن بزرگش باشه. تمام.
الو. گوشی بده شاهمیر. یه لحظه. الان حوصله حرف زدن ندارم. الان نمیتونه حرف بزنه. بگو من زنتو کتک نزدم و نکشوندم به کام مرگ. گوشی بده، میخوام باش حرف بزنم. باشه، بگیر دیگه. بله ماما، چی شده؟ ببین آقا، دیشب که زنتون نمایش رو انداخت به خاطر بی‌وفایی من نبوده. من خودم بچه‌مو از دست دادم. امشب مراسم حنا بندون خواهرته. هیچ مردی تو خونه نیست. ببین زن کوچیکتو بذار اونجا که مراقب زن بزرگت باشه. تو خودت بیا خونه پسرم. این اندازه لطفو که میتونه به آزرا بکنه. بالاخره زن شوهرشه. مامان، تو این موقعیت هم باید تیکه بندازی نه؟ پس چی کار کنم؟ خونم داره به جوش میاد. حالم که خطر از سرش گذشته. با اون کاری که دیشب کرده دیگه نه دلم براش میسوزه نه جایی تو قلبم داره. اونم تو دلش جایی برای ما نداره. مگه چی میگه؟ میگه برو گم شو. پس دیگه چی میخوای پسرم؟ گم شو بیا اینجا. ماما، من در حقش خیلی بد کردم. به خاطر من بچه‌م مرد، از دست رفت. ببین شاهمیر، مرد باش مرد. اون مردی که بعد از خیانت ظالم شده، همونی که عاشق مونا شده و باش ازدواج کرده. الان زمان اشتباهی واسه بیدار شدن وجدانت پسرم. فعلا وجدان تو بذار کنار. عذاب وجدان الان به درد نمیخوره. تا 1 ساعت دیگه میای اینجا. شنیدی؟ باشه مامان، باشه. میاد. گفت میاد. عجب گیری کردم. آی، پاهامو ماساژ بده. هی خدا مامان، این روزای آخر رو یکم نمیخواد. خدمت کن. خانم پرستار حالش چطوره؟ میتونین از خودش بپرسین. از قبل که خیلی بهتره، ولی به خاطر داروها یکم گیجه. آزرا؟ چراغا رو خاموش کنین لطفا. نمیخوام کسی مزاحمم بشه. خانم پرستار میشه بیاین لطفا؟ بله. راستش یه کار خیلی فوری پیش اومده. من برای یه چند ساعتی باید برم. تا وقتی که نیستم ایشون اینجا میمونه. من نمیمونم. اگه تو نمونی پس کی بمونه؟ شاهمیر، اون نمیخواد منو ببینه. چه نسبتی باهاش داری؟ دوستشه. ولی فقط اعضای خانواده میتونن بمونن. باشه، در این صورت اگه به هر دلیلی کسی نتونه پیش بیمار بمونه، از اون به خوبی مراقبت میشه دیگه، نه؟ حتما، چرا که نه؟ ما واسه همین اینجاییم. کنار تخت بیمار یه زنگه. هر چیزی لازم داشت زنگو میزنه. الان حالش بهتر از قبله. اگه میخواین میتونین برین. باشه، ممنون. تا وقتی برمیگردم لطفا مراقبش باشین. شماره‌مو که دارین، اگه اتفاقی افتاد تماس بگیرین لطفا. ممنون.
بریم. این رفتارات یعنی از بودن کنار من خجالت میکشی. بی خیال مونا، الان وقت این حرفا نیست. الان وقتش شاهمیر. با این چیزا امتحان میشیم. تو فکر میکردی که با آوردنم به خونه همه چیز تموم میشه؟ مجبوریم به سوالای مردم جواب بدیم. باشه، فقط لطفا ساکت شو. از صبح تا حالا چیزی نخوردم. اون جلوتر مغازه است، وایسا یه چیزی بگیر. داداش شاهمیر، همه چی رو به راهه؟ والا شنیدم سر صبحی آمبولانس اومده دم خونه. آره درسته، خانومم پاش پیچ خورد، از پله افتاد و بیهوش شد، واسه همین اومدم. ای بابا. ببینم الان زن داداش حالش خوبه؟ آره. اون وقت کدوم بیمارستان بردی؟ همین بیمارستان نزدیک خونه، بردیمش اونجا. آها، خوب کاری کردید، بیمارستان خوبیه. راستی داداش شاهمیر، شنیدم که عروسی خواهرتونم هست، درسته؟ لطفا خریدم و بده، عجله دارم، بعدن حرف میزنم. باشه، رو چشمم. اینجا تنها بمونی ببوسی. اون وقت کدوم بیمارستان بردی؟ همین بیمارستان نزدیک خونه، بردیمش اونجا. فراموش نکردی که دیشب آبرومون رفت. چطور میتونم فراموش کنم؟ تمام عمرم دیشب و یادم میمونه. اونقدر ناراحتم که انگار یه حیوان وحشی بهم حمله کرده. بعدش هم اون کاری که من کردم نمیتونم فراموشش کنم. اون شب فهمیدم که منم میتونم مثل یه حیوان رفتار کنم. شاهمیر، این آبروریزی ها کی تموم میشه؟ راستشو بگم هیچ وقت تموم نمیشه. قبلا داستان عشقم سر زبونه بود، فکر کنم الان داستان بی‌وفاییم سر زبونم رفته. تقدیر بدتاوان کدوم اشتباهمه؟ چرا من همیشه ناکام میمونم؟ دستم خالی، دلم خالی، آغوشم خالی. خدایا، شاید قسمت من بدشانس اینه که اینجوری بی کس و کار بمیرم که هیچ نشونی
از آزرای بیچاره نمونه. حالا که دوباره به هم زندگی دادی، حداقل دلیل زندگی کردن رو هم به هم بگو. با قاب عکسای قدیم